دوستان عزیز، استادان بسیار ارجمند، حاضرین گرامی، همه شما را با این تالار بسیار گرم و صمیمی یکی از مؤسسه‌های هنری والا با کنسرواتوریای ملی تاجیکستان به نام طلبخوجا ستارов با محفل مهرنامه که به استقبال روز استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با یادآوری از ایجادیات عاشقانه و جاویدانه هنرپیشه خلقی تاجیکستان استاد جمشید اسماعیلов برگزار می‌گردد. خیر مقدم میگوییم، خوش آمدید. و دوستان عزیز، باید تذکر داد که برگزاری این محفل با دستگیری وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان صورت گرفته ایستاده است و حالا برای افتتاح رسمی محفل سخن را به معاون وزیر فرهنگ جمهوری تاجیکستان دولت سفر می‌دهیم. همه شما را به این درگاه مقدس، به این محفل شعر، محفل خاطره، محفل سرود خیر مقدم میگیم. وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان من بعد اقدام گرفته است که زیر روبریک مهرنامه از خاطرات ایجادی هنرمندان و شاعر و نویسندگانی که در قید حیات نیستند در همین زیر همین روبریک یک محفل ها هر ماه دایر نماید. به این نخست محفل است که با خاطره هنرمند خلقی جمهوری تاجیکستان، هنرمند بسیار ممتاز و زنده‌یاد جمشید اسماعیلو بخشیده می شود. از 4 مصرعی که در سنگ مزار ایشان است که به قلم کمینه تعلق دارد سخن را به اتمام می رسانم. من آن جمشید پر آوازه بودم، هنر بودی سراپای وجودم، هر آنگه که خمار من بگیرد مرا جویید از شعر سرودم. برای شما خاطر خوش، خاطر بالیده در این محفل آزم. من نمیگویم مرا ای چرخ سرگردان مکن، هرچی میخواهی بکن محتاج نامردان مکن. خواجه بیمار شود بین که کسان می آیند، خواجه بیمار شود بین که کسان می آیند، بسری بالین مسکین مگسان می آیند. سرخی چشمی کبوتر هیچ میدانی که چیست، نامه ام می برد و بر حالی دلم خون می گریست. نامه ام می برد و بر حالی دلم خون می گریست. یوری یاری ما هرگیز نیازا ردیلی اغیارا،
گل سراسر آتش است اما نسوزد خارا گل سراسر آتش است اما نسوزد خارا دیگر از به طاقتی خواهم گریبان چاک زدی چند بوسم سینه ایره شدی افگارا چند بوسم سینه ایره شدی افگارا روزی هجر از خاطرم اندیشه‌ای وصلت نرفت روزی هجر از خاطرم اندیشه‌ای وصلت نرفتی آرزوی شیهد از دل خی رود به ما را آرزوی شیهد از دل خی رود به ما را حالی خود گفتی بگو بسیار اندک هرچی صبری اندک را بگویم یا غمی بسیار رایی یاری ما هرگز نیازد ردیلی اغیارا گل سراسر آتش اما نسوزد خارا گل سراسر آتش اما نسوزد خارا یاری ما هرگز نیازد ردیلی اغیارا از دستی غمت خیمه در این خانه زدم من دیوانه شدم نرای مستانه زدم من از دستی غمت خیمه در این خانه زدم من دیوانه شدم نرای مستانه زدم من زیبایی زلفی تو مفتونم ای گل زیرنگو روی تو دل خونم ای گل منی عاشقی عشق خود به قرارم تو چون لیلی و من مجنونم ای گل منی عاشقی عشق خود به قرارم تو چون لیلی و من مجنونم ای گل
از دستی غمت خیمه در این خانه زدم من دیوانه شدم نرای مستانه زدم از دستی غمت خیمه در این خانه زدم من دیوانه شدم نرای مستانه زدم من کبوتر می پرد بر قصر یارم بیرو بر خانه بی گو انتظارم منی عاشق دی عشق خد به قرارم منی عاشق دی عشق خد به قرارم از دستی غمت خیمه در این خانه زدم من دیوانه شدم نرای مستانه زدم از دستی غمت خیمه در این خانه زدم من دیوانه شدم نرای مستانه زدم دیوانه شدم نرای مستانه زدم برخیز بیا که با سلام آمده آنگینه جان چی شیشته ای در خانه برخیز بیا که با سلام آمده امشب زی خوشی مرغی هوا می رقصد دیوار جدا و در جدا می رقصد آهسته گذر پا نکنی پای مالا دل در قفسی تو جا بجا می رقصد آهسته گذر پا نکنی پای مالا دل در قفسی تو جا بجا می رقصد
گردنی ما تو پای کشاده داری گرد میگردی زنجیری محبتی تو در گردنی ما شام آمدیم نمازی شام آمده در پشتی درت مثل گدا آمده آنگی نجان چی شیشتهی در خانه برخیز بیا کی با سلام آمده آنگی نجان چی شیشتهی در خانه برخیز بیا کی با سلام آمده آنگی نجان چی شیشتهی در خانه برخیز بیا کی با سلام آمده نقش خود را گذاشتن و نام نیک گذاشتن و سرودهای خوب آفریدن سرودهای زیادی آفریدن که در خزینه رادیو تلویزیون محفوظ است و سرودهایشان جمشید را همیشه زنده می‌دارند و آخرین بار ما در راه پامیر خوردیم در نزد دروازه ناحیه ونج خوردیم ما با ونج رفته ایستاده بودیم جمشید با پسرشان و یک دوستشان به خاروق رفته ایستاده بودند در همین جا ما تصادفاً خوردیم عکس گرفتیم و آخرین دیداری ما همون لحظه بود یادشان گرامی باد زیر چادرت نگاه به ما میکنی بردی دل و جان ما چه جلوه ها میکنی از زیر چادرت نگاه به ما میکنی بردی دل و جان ما چه جلوه ها میکنی تو لبخند و تبسم میکنی گل شب و روزی مرا گم میکنی گل اگر میلی دلت بر عاشقی نیست چرا رسوای مردم میکنی گل اگر میلی دلت بر عاشقی نیست چرا رسوای مردم میکنی گل از زیر چادرت نگاه به ما میکنی بردی دل و جان ما چه جلوه ها میکنی از زیر چادرت نگاه به ما میکنی بردی دل و جان ما چه جلوه ها میکنی حالا دختر منم عاشق برویت با زلفانی سیاهی مشکی بوید خودم عاشق دلم دیوانه گشته خط و کاغذ روان سازم بکوید خودم عاشق دلم دیوانه گشته خط و کاغذ روان سازم بکوید از زیر چادرت نگاه به ما میکنی بردی دل و جان ما چه جلوه ها میکنی از زیر چادرت
نگاه به ما میکنی بردی دل و جان ما چی جلوه ها میکنی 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 قدم زدیده و آیم به سوی تو با هر قدم بدیده کشم خاکی کوی تو با هر قدم بدیده کشم خاکی کوی تو جمال خیش بهر کج نظر کی نیست من جمال خیش بهر کج نظر کی نیست چشمی بدان مناسبی روی قدم زیبیده و آیم به سوی تو با هر قدم بدیده کشم خاکی کوی تو با هر قدم بدیده کشم خاکی کوی تو شادی همه مدام این آبی رفته باز نآید به جوی تو این آبی رفته باز نآید به جوی تو از لطف گفته ای که هلالی غلامی ماست از لطف گفته ای که هلالی غلامی ماست ای من غلامی لطفی چونین قدم زدیده و آیم به سوی تو تا هر قدم بدیده کشم خاکی کوی تو تا هر قدم بدیده کشم خاکی کوی تو هر زمان از زندگانی بشنوم پند دگر
کی درختی عمر دارد ریشه پیوندی دیگر گر خیرتمند پشیمان رفت از روی زمین باز در روی زمین آید خیرتمندی دیگر فرزندی عالمگیر نه باز یابد مادری تاجیک فرزندی دیگر بس که کامی تاجیکان را با سخن برداشتن باز آید شاعر و شعر و پساوندی باز آید حافظ و شعر و پساوندی دیگر دنیا بنوبته از من خبر بگیر هر لحظه قیمته از من خبر بگیر دیداری تو مرا بالو پر شود دیداری تو مرا بالو پر شود چشمی تو دولت است از من خبر بگیر چشمی تو دولت است از من خبر بگیر هست و نیست از ما نیهان بود فردا کی هست و نیست از ما نیهان بود هر دم امانت است از من خبر بگیر هر دم امانت است از من خبر بگیر ای در باغ زندگی هر روز گل کجاست در باغ زندگی هر روز گل کجاست فصلی محبت است فصلی محبت است از من خبر بگیر در بند دست من ساعت بیلک زند در بند دست من ساعت بیلک زند کوتاه فرصت است از من خبر بگیر کوتاه فرصت است از من خبر بگیر این پند کهنه را تکرار میکنم این پند کهنه را تکرار میکنم آدم غنیمت است از من خبر بگیر آدم غنیمت است از من خبر بگیر از من خبر بگیر از من خبر بگیر